فقر. چیست فقر ای بندگانی آب و گل؟ یک نگاهی راه بین یک زنده دل. فقر کاری خویش را سنجیدن است، بر دو حرفی لا اله پیچیدن است. فقری خیبر گیر با نان شعیر، بسته فتراکی او سلطان و میر. فقر ذوق و شوق و تسلیم و رضاست، ما امینم این متاعی مصطفاست. فقر بر کروبیان شب خون زند، بر نوامیسی جهان شب خون زند. فقر بر کروبیان شب خون زند، بر نوامیسی جهان شب خون زند. بر مقامی دیگر اندازد تو را، از زجاج الماس می سازد تو را. برگو سازی اوزی قرآنی عظیم، مردی درویش نگنجد در گلیم. گرچه اندر بزم کم گوید سخن، یک دمی او گرمی صد انجمن. شراتم کینی شهبازی دهد. با سلاطین در فتد مردی فقیر، از شکوهی بوریا لرزد سریر. با سلاطین در فتد مردی فقیر، از شکوهی بوریا لرزد سریر. از جنون می افکند هوی بشر، و رهاند خلق را از جبر و قهر. می نگیرد جز به آن صحرا مقام، کاندرو شاهین گریزد از همام. قلبی او را قوت از جذب و سلوک، پیش سلطان نعره او لا ملوک. آتشی ما سوزناک از خاکی او، شعله ترسد از خس و خاشاکی او. آتشی ما سوزناک از خاکی او، شعله ترسد از خس و خاشاکی او.
خیش مرد آبروی مازی استغنایی اوست سوزی ما از شوقی به پروایی اوست خیشتن را اندر این آینه بین تا تو را بخشند سلطانی مبین حکمتی دین دل نوازی های فقر قوتی دین به نیازی های فقر مؤمنان را گفت آن سلطانی دین مسجدی من این همه روی زمین الامان از گردش نه آسمان مسجدی مؤمن به دست دیگران سخت کوشد بنده پاکیزه کش تا بگیرد مسجدی مولای خیش ای کی از ترکی جهان گویی مگو ترکی این دیری کهن تسخیری او راکیبش بودن از او وارستن است از مقامی آب و گل برجستن است سیدی مؤمن این جهانی آب و گل باز را گویی که سیدی خود بهیل حل نشد این معنی مشکل مرا شاهین از افلاک بگریزد چرا حل نشد این معنی مشکل مرا شاهین از افلاک بگریزد چرا وای آن شاهین که شاهینی نکرد مرغه که از چنگی او نامد به درد در کنام ماند زار و سرنگون پر نزد اندر فضای نیلگون در کنام ماند زار و سرنگون پر نزد اندر فضای نیلگون پر نزد اندر فضای نیلگون فقر قرآن احتسابی هست و بود نیرو باب و مستی و رقص و سرود فقر مؤمن چیست تسخیری جهاد بنده از تأثیری او مولا صفات فقر کافر خلوتی دشت و در است فقر مؤمن لرزهی بحر و بر است زندگی آن را سکونی غار کو زندگی این رازی مرگی با شکوه آن خدا را جستن از ترکی بدن این
خودی را بر فسانی حق زدن، آن خودی را کشتن و واسختن، این خودی را چون چراغ افروختن. فقر چون اوریان شود زیری سپهر، از نه بی او بلرزد ماه و مهر. فقری اوریان گرمی بدر و هنین، فقری اوریان بانگی تکبیر حسین. فقر را تا ذوقی اوریانی نماند، آن جلال اندر مسلمانی نماند. وای ما ای وای این دیری کهن، تیغیلا در کف نتو داری نمن. دل ز غیر الله بی پرداز ای جوان، این جهانی کهنه در باز ای جوان. تا کجا به غیرتی دین زیستن، ای مسلمان مردن است این زیستن. مردی حق باز آفریند خویش را، جز به نوری حق نبیند خویش را. بر عیاری مصطفی خود را زند، تا جهانی دیگر پیدا کند. آه زان قومی که از پا برفتاد، میر و سلطان زاد و درویش نزاد. داستانی اوم پرس از من که من، چون بگویم آن چی ناید در سخن. در گلویم گریه ها گردد گیره، این قیامت اندرونی سینه به. در گلویم گریه ها گردد گیره، این قیامت اندرونی سینه به. مسلمی این کشور از خود ناامید، عمرها شد با خدا مرد ندید. لاجرم از قوتی دین بدزن است، کاروانی خویش را خود رهزن است. از 3 قرن این امتی خوار و زبون، زنده به سوز و سروری اندرون. پس تو فکر و دون نهاد و کور زوق، مکتب و ملایی و محرومی شوق. زشتی اندیشه او را خور کرد، افتراق او را ز خود بیزار کرد. زشتی اندیشه او را خور کرد، افتراق او را ز خود بیزار کرد. نداند از مقام و منزلت،
شوقی انقلاب اندر دلش، طبع او به صحبتی مردی خبیر، طبع او به صحبتی مردی خبیر، خسته و افسرده و حق ناپذیر، خسته و افسرده و حق ناپذیر. بنده ای رد کرده ای مولاست او، مفلس و قلاش و بے پرواست او، نه به کف مالک سلطانی برد، نه به دل نوری که شیطانی برد. شیخ اولاردی فرنگی را مرید، گرچه گوید از مقامی بایزید. گفت دین را رونق از محکومی است، زندگانی از خودی محرومی است. دولتی اغیار را رحمت شمرد، رقص ها گردی کلیسا کرد و مرد، رقص ها گردی کلیسا کرد و مرد. از ذوق و شوق و سوز و درد، می شناسی عصر ما با ما چی کرد؟ عصر ما رازی ما بگانه کرد، از جمال مصطفی بگانه کرد. سوزی او تا از میانی سینه رفت، جوهری آینه از آینه رفت. باطنی این عصر را نشناختی، داوی اول خویش را در باختی. تا دماغی تو به پیچا کشفی داد، آرزوی زنده در دل نزاد. احتسابی خویش کن از خود مرو، یک دو دم از غیر خود بیگانه شو. کجا این خوف و وسواس و هراس، اندر این کشور مقامی خود شناس. این چمن دارد بس شاخی بلند، بر نگون شاخ آشیانی خود مبند. این چمن دارد بس شاخی بلند، بر نگون شاخ آشیانی خود مبند. نغمه داری در گلو ای بی خبر، جنس خود بشناس و بازاغان مپر. خیشتن را تیزی شمشیر ده، باز خود را در کفی تقدیر ده. اندرونی توست سیلی بی پناه، پیش او کوهی گران مانند کاه. سیل را تمکین زنا آسودن است، یک نفس آسودنش نابودن است.
من نه ملا نه فقیهی نکتور، نه مرا از فقر و درویشی خبر. در رهی دین تیز بین و سست گام، پخته من خام و کارم ناتمام. تا دلی پر استرابم داده اند، یک گره از 100 گره بگشاده اند. از تب و تابم نصیبی خود بگیر، بعد از این ناید چو من مردی فقیر. از تب و تابم نصیبی خود بگیر، بعد از این ناید چو من مردی فقیر.